سلام و درود به عزیزان جان. امیدوارم که هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. بامداد خمار، قسمت 4. برادرم توجه همه را به خود جلب کرده بود. کم کم مادرم از خانه بیرون میرفت. من از پیشنهاد همراهی با او استقبال میکردم. دلم میخواست از خانه‌مان، از محله‌مان، از آن دکان کوچک دور شوم تا شاید آن طلسم بشکند و من رها شوم. شاید هوایش کم کم از سرم بیفتد. هوای او، هوای آن یقه چاک و آستین‌های بالا زده، آن موهای آشفته پرپیچ و تاب. کم کم میتوانستم روی خود از دکان برگردانم. در نزدیکی آن تپش قلبم را کنترل کنم و توی کالسکه ناگهان رو به سوی مادرم کنم و حرفهای نامربوط و بی سر و ته بزنم. همیشه در شگفت بودم که چطور این دیوانه بازی‌های من جلب نظر مادرم را نمی کند و سوءظن کسی را بر نمی انگیزد. از اینکه از اعتماد و اطمینان پدر و مادرم سوء استفاده کرده بودم احساس گناه می کردم و مصمم‌تر می شدم. دل اسیر را از بند جدا کنم. ولی فقط دلم نبود که او را می خواست. قطره قطره خونم بود. بند بند وجودم بود. تک تک سلول هایم بودند و تنها مخالف در سراسر بدنم. مغز بیچاره‌ام بود که هر شب می کوشید و به جایی نمی رسید. هیچ کس از او فرمان نمی برد. با این همه باز با خود می جنگیدم و هیچ نبردی از این سهمگین تر نیست. می خواستم موفق بشوم. ولی سرنوشت دیگری برایم رقم خورده بود. یک روز هنگام برگشتن از منزل عمم، درست نزدیک دکان رحیم، درست در همان هنگام که نفس من سنگین می شد و قلبم می خواست از گلو بیرون بیاید، مادرم رو به من کرد و خنده کنان گفت: دیشب آقا جانت یک خبر خوب به من داد. چون دید که حیرت زده نگاهش می کنم اضافه کرد: یک خواستگار خوب برات پیدا شده. عمو جانت تو رو برای منصور خواستگاری کرده. به آقا جانت گفته بذار تا شیرین کام هستی کاممون شیرین تر بشه. دایه که در نیمکت مقابل ما در کالسکه نشسته و منوچهر را در بغل گرفته بود نخودی خندید و گفت: به به مبارک مادر جون، منصور جوان مقبولی است. مادرم گفت: دایه خانم حواست جمع بچه باشه، محکم بگیر نیفته. وا خانم جان، دفعه اولم که نیست بچه بغل میکنم. مگه اون 3 رو انداختم که این یکی رو بندازم. انگار دست و پا چلفتی هستم. و بغ کرد و نشست. مادرم خندید. من هم بغ کردم. مادرم به حساب شرم و حیا گذاشت. این یکی دیگر جای بهانه نداشت. به قول دایه جانم پسر عمویم بود. خوش قیافه بود، ثروتمند و تحصیل کرده بود. نه به ثروت پسر عطاالدوله، ولی دست کمی هم از او نداشت. سر به راه بود. گرچه 10 سالی از من بزرگتر بود، ولی تازه 25 سال بیشتر نداشت. به پدرش گفته بود از وقتی که محبوب به دنیا آمد به خودم گفتم این زن من است. تا حالا به پای او صبر کردم. باز هم می کنم. من فقط او را می خواهم. از همان عالم بچگی او را می خواستم. با این همه، با آنکه به حکم دختر عمو و پسر عمو بودن بارها او را دیده بودم و در این دیدن هیچ قید و بندی در کار نبود. به حکم آنچه در مثلها آمده که عقد پسر عمو و دختر عمو را در آسمان ها بستند. هرگز حتی یک بار نیز رفتاری از خود نشان نداده بود که من دست کم به گوشه‌ای کوچک از احساسات او نسبت به خودم پی ببرم. شاید غیرت و تعصب فامیلی در این راه یار او بود. شاید چون مرا 100% از آن خود می دانست. دلیلی برای عجله کردن و به قول قدیمی ها سبک کردن خود نمی دید. به هر حال مادرم و دایه جان معتقد بودند این از متانت و نجابت اوست. هرچی به گذشته فکر می کردم و رفتار او را می کاویدم نقطه ضعفی پیدا نمی کردم. دیگر بهانه‌ای نداشتم. هر دختری بود به سعادت من غبطه می‌خورد و آرزومند این ازدواج می‌شد. هر دختری به جز من. عجب گیری افتاده بودم. وقتی به خانه رسیدیم دوباره به صندوق خانه دویدم
و آن تکه کاغذ را از درز پایین پرده‌ای که پشت چادر شبی آویزان بود که رخت خواب‌ها در آن پیچیده بودند و من به زحمت کاغذ را در درز پایین آن پنهان کرده بودم بیرون کشیدم. پرده تافته سبز روشن بود و تماماً پولک دوزی شده بود. نقش‌های گل و پرنده را با پولک روی آن دوخته بودند، ولی حالا کهنه و بی استفاده در صندوقخانه پشت رخت خواب‌ها، نیمی از آن پنهان از نظر. مخفیگاه امنی بود که دایه و خواهر مادرم هرگز به آن پی نمی‌بردند. دل می‌رود ز دستم، صاحب دلان خدا را. باز آن تکه کاغذ را بوسیدم. زخمی که می‌رفت درمان شود سر باز کرد. دوباره با خواستگاری منصور، پسر عمویم، سر باز کرد. هرچه می‌گشتم این یکی دیگر جای ایراد نداشت. چه بهانه‌ای از او بگیرم؟ ای خدا، این هم از بخت سیاه من بود. بیرون از صندوقخانه پدرم در اتاق کناری نشسته بود و لیلی و مجنون نظامی را می‌خواند. آفتاب اندک اندک می‌رفت تا گرمای تابستان را به خود بگیرد. بهار تمام می‌شد. منوچهر 2-3 ماهه شده بود. رنگ آفتاب با آفتاب چقدر فرق داشت. در خانه ما شاد، روشن و متین از پشت پنجره ها که پرده های خوش رنگ و گران قیمت آنها با دستک ها به کنار کشیده شده بودند. اتاق پر از قالی و لاله و گل و گلدان را روشن می کرد. زیبایی آن مبل های سنگین سرخ و میزهای پایه بلند و عسلی های خوش ترکیب را به نمایش در می آورد. و صفحات کتاب آقاجان از نور آن روشنایی مبقر و شاعرانه‌ای به خود می گرفت که معنی خوشبختی را مجسم می کرد. ولی وقتی از خم کوچه به سوی دکان نجاری در اول بازارچه می پیچیدی، آفتاب که به زحمت به آنجا می رسید، مست و شوخ و شنگ بود. بی سر و پای شیدایی بیش نبود که خود مجنون بود و بر در دکان مجنون نور می تاباند. آشوبگری که موجب می شد او لحظه به لحظه کمر راست کند و بر این روشنایی و رویایی نگاه کند. کاغذی برداشتم، یک کاغذ تمیز، یک قطره کوچک عطر به آن زدم. یادم نیست چه عطری بود. عطری بود که مادرم به من داده بود. فرنگی بود، گران قیمت بود، برای روزهای خواستگاری بود. دور و بر کاغذ را گل کشیدم و رنگ کردم. روبان کشیدم، بلبل کشیدم. شاید 1-2 هفته طول کشید. نقاشی می کردم و فکر می کردم چه کنم. عقلم می گفت دست بکشم. ولی بیچاره نگفته می دانست که باخته است. می دانست که نمی توانم. می خواستم به حرف عقلم گوش کنم. برای خودم 1000 دلیل و منطق آوردم. قسم می خوردم که نخواهم رفت. ولی انگار میخ آهنین در سنگ می کوبیدم. می دانستم که خواهم رفت. خود را با سنگ به مهلکه خواهم انداخت. چیزی می گویم و چیزی می شنوی. در آن زمان عاشق شدن یک دختر 15 ساله خود مصیبتی بود که می توانست خون برپا کند. چه رسد به نامه نوشتن، چه رسد به رد کردن خواستگار. عاشق شدن، آن هم عاشق نجار سر گذر شدن، این که دیگر واویلا بود. آن هم برای دختر بصیرالدوله. فکر آن هم قلب را از حرکت می انداخت. خون را سرد می کرد. انگار که آب سربالا برود. انگار که از آسمان به جای باران خون ببارد. با شاخ گل در افتادم بود که من در افتادم و نوشتم. آرزویی را که بر دلم سنگینی می کرد. عاقبت نوشتم. آنچه را به محض خواندن نامه او و به عنوان پاسخ به ذهنم رسیده بود، دلم می‌خواست به صدای بلند برایش بخوانم. نوشتم: حال دل با تو گفتنم هوس است. خبر دل شنفتنم هوس است. دیگر یاد ندارم که چه بهانه‌ها می آوردم تا از خانه بیرون بروم. دایه حالا گرفتار منوچهر بود. من گاه با دده خانم بیرون می رفتیم و او را به بهانه آن که چیزی را در خانه جا گذاشتم به خانه می فرستادم. ولی می دانستم مدتی طول می کشد تا او غرغر کنان از راه برسد. گاهی هم تنها می رفتم. آن شب باز دم غروب بود و پدرم مهمان مردانه داشت و همه اهل خانه گرفتار او و دلدرد منوچهر بودند. از خانه بیرون رفتم. پشت به در دکان داشت قبای خود را پوشیده و شال بسته بود. میخواست برود. پشت شال 2-3 چین خورده بود. پیش خود گفتم اگر دایه جان ببیند میگوید از آن قرتی ها هم تشریف دارند.
این لباسی که میرفت تا از گردونه خارج شود چقدر به او می آمد. 2 دست را به کمر زده، شستها را در شال فرو برده و کمی به عقب خم شده بود. گویی درد و خستگی کمر را با این کار تسکین میداد. ساکت ایستادم و نگاهش کردم. آمده بودم کار را تمام کنم. پس دیگر از آبروریزی نمی ترسیدم. به چپ و راست نگاه نمی کردم. بگذار تشت رسوایی از بام بیافتد. من تصمیم خود را گرفته بودم. شاید نگاه هم همچو تیری در پشتش فرو رفت، چون به همان حالت ایستاد. کمرش آرام آرام صاف شد و ناگهان برگشت. فراموش کرد سلام بکند. مثل اینکه مسحور شده بود. آهسته گفت: آخر آمدی؟ پیچه را بالا زدم و لبخند زنان به او نگاه کردم. میدونی چند وقت سراغی از ما نگرفتی؟ گاهی تو میگفت، گاه شما. هنوز از من خجالت میکشید. احساس کردم بر او برتری دارم. شیطنتم گل کرد و گفت: میدونم. میخوای منو دیوونه کنی؟ گفتم: وقتی من دیوونه شدم چرا شما نشید؟ مبهوت به من نگاه کرد. باور نمی کرد اینقدر بی پرده صحبت کنم. مانده بود چه بگوید. گفتم: نمیدونستم سواد داری. از حیرت و خجالت او شجاعت پیدا کرده بودم و چون احساس برتری می کردم از اینکه او را تو خطاب کنم لذت می بردم. آهسته گفت: دارم. خط به این خوشی رو از کجا یاد گرفتی؟ تو تبریز یاد گرفتم. تا 12 سالگی اونجا بودم. پدرم از ولایت اونجا بود. مادرم اهل شماله. تو خونه یک ملا اتاق گرفته بودیم. سواد و خط خوش و اون به من یاد داد. 6-7 سالی پیش اون درس خوندم. وقتی پدرم مرد اومدیم تهران. هنوز هم هر وقت فراغت پیدا کنم مشق خط میکنم. حافظ هم میخونی؟ نه، ولی ملام همیشه از اشعار حافظ به من سرمشق میداد. دیگه درس نمیخونی؟ دلم میخواد. میخواستم برم دارالفنون. پرسیدم: پس چرا نرفتی؟ گفتم که پدرم مرد. خرج مادرم به گردنم افتاده. حالا میخوام چند صباحی کار کنم. وقتی پولی پس انداز کردم میرم مدرسه نظام. گفتم: آهان، کار خیلی خوبی میکنی. گرچه حیفه که موهاتون کوتاه بشه. باز ساکت ماندیم. خوشحال بودم. پس میخواست صاحب منصب بشود. او را که در لباس نظامی مجسم کردم دلم بیشتر ضعف رفت. صبر کردم تا 1-2 نفری که در آن حوالی بودند رد شدند. دستم را دراز کردم و گفتم: این مال شماست. باز همان پوزخند جذاب بر لبش نمایان شد. چشمانش میخندیدند و چنان پرنفوذ نگاه میکرد که گویی تمام افکار مرا میخواند. گفت: مال من؟ بله. خندید و دندانهایش را دیدم. چی هست؟ بگیرید، خودتون میفهمید. به سرعت جلو آمد و ناگهان مقابلم ایستاد. هر دو به هم خیره شدیم. نگاهش ناپس بود. اگر زمان دیگری بود فریاد میزدم. ولی حالا دلم میخواست تا آخر دنیا این وضع ادامه پیدا کند. ولی فقط 1 لحظه بود. کاغذ را از دستم گرفت. من به خانه بازگشتم. دیگر راه بازگشتی نمانده بود. تمام پلهای پشت سرم را خراب کرده بودم. تا شب بیقرار بودم و تا سحرگاهان بیدار. محبوب جان، عمو جان تو منصور پیش آقا جانت رفتن. از تو خواستگاری کردن. تو چی میگی؟ پرسیدم. آقا جان چی گفته؟ گفته من و مادرش که از خدا میخوایم. چه بهتر از این. ولی اجازه بدید نظر خود دختر رو هم بپرسیم. گفتم: خب چه عجب که نظر دختر رو پرسیدید. دختر میگه نه. مادرم از جا بلند شد. خوبه لوس نشو. بازارگرمی هم حدی داره. مثلا میخوای زن کی بشی؟ میدونی پسر عطاالدوله که تو براش ناز کردی با کی عروسی کرده؟ با دختر عبدالعلی خان شریف التجار. دختر مثل پنجه آفتاب. بچه سال با فضل و کمال. ثروت پدرش هم از پارو بالا میره. تازه با این همه محاسن
اونقدر هول شده بودن که سر مهر برون کم مونده بود یه چیزی هم دستی بدن و اونها برای داماد مهریه تعیین کنن. خب خوش به حال پسر عطادوله. مادرم با غیظ گفت اون وقت جناب عالی چه اداها در آوردی؟ بچه داره. مادرش از عروس مرحومش زیاد حرف میزنه. من باید پسر رو ببینم. بعد هم که یارو رو کشیدی خونه نزهت و خوب سبکش کردی. گفتی نه. اینم شد کار. من که نمیفهمم این اداها چیه؟ و بعد مادرم انگار نه انگار که من جواب رد دادم. مثل این که رویای شیرینی را با خودش مزه می کند گفت کاش می شد کاری کنیم که عروسی تو خجسته یه شب باشه. به اعتراض گفتم خانم جان. مادرم گفت آره اینطوری بهتره. خرید عروسی برای هر دوتون با هم انجام میدیم. هر دو یک جور. برای جهاز از هر چیز 2 تا. انگشتر یک جور. مهریه هر دو برابر. آره عمو جانت راست گفته. 3 تا شادی در 1 سال. 1 پسر و 2 تا داماد. اصلا فایده نداشت. باید فکر دیگری میکردم. پدر و مادرم تصمیم خود را گرفته بودند. این دفعه موضوع جدی بود. باید به آنها میگفتم. ولی چطور؟ جرأت نمیکردم. قوقا به پا میشد. ولی شاید بعد وقتی پدرم رحیم را ببیند، خط و ربط او را ببیند، وقتی بداند که او میخواهد صاحب منصب بشود، سر و شکل او را ببیند. آنطور که من دیدم. مهر او در دلش جا بگیرد. شاید دل آقا جان به حال من بسوزد. شاید مرا به عقد او درآورد و او را به خانه بیاورد و کمکش کند. تا وقتی که وارد نظام شود. تا وقتی که دستش به دهانش برسد و بتواند روی پا بایستد. آن وقت خانه‌ای برای خودمان می‌خریم. راستی که عجب خام بودم. رویا پردازی می‌کردم. نمی‌دانستم اگر بشود کاغذ را با پارچه پیوند زد، می‌توان خون اشرافی پدرم را نیز با خون عامیانه رحیم نجار مخلوط کرد. فکرش هم گناه بود. فکرش هم جنون بود. چندین شبانه روزم به فکر کردن گذشت. چه کنم؟ چطور موضوع را آفتابی کنم؟ به که بگویم؟ هیچ راه حلی به نظرم نمی رسید. نمی توانستم محرمی پیدا کنم. مشکل بزرگتر از آن بود که عقل جوان من از عهده آن برآید. 100 بار پشیمان می شدم. منصرف می شدم و دوباره همین که اسم منصور به گوشم می خورد، دل شوریدم هوایی می شد. انگار که نام منصور با تجسم چهره جوانی که در دکان نجاری سر گذر اره کشی می کرد نسبت مستقیم داشت. سر شام پدرم شاد و شنگول بشقاب خود را از پلوی زعفرانی و خورش قرمه سبزی و ته‌دیگ پر کرد و گفت برادرم از ما دعوت کرده. و لیوان دوغ خود را سر کشید. قلب من از جا کنده شد و فرو افتاد. تا بناگوش سرخ شدم. سرم را پایین انداختم. نیش مادر هم تا بناگوش باز شد. پنهانی اشاره‌ای به طرف من کرد و گفت کجا؟ به باغ شمیران. هم فال هم تماشا. شماها به هواخوری، من و داداش و منصور به شکار کپک. مادرم خنده کنان گفت آقا شما که سالهاست شکار خودتونو زدید. محبوبه چرا برنج نمی کشی؟ سیر بودم. از خورد و خوراک افتاده بودم. از زندگی سیر بودم. دلم میخواست بلند شوم و فرار کنم. ولی به کجا؟ فکر فرار تکانم داد. مرگ 1 بار، شیون 1 بار. میگویم و جانم را خلاص میکنم. تمام شب فکرهایم را کرده بودم. آنقدر بیدار ماندم که نور سحرگاه را دیدم که از شیشه‌های رنگین پنجره بر روی دیوار و قالی نقش‌های رنگارنگ می‌افکند. آنگاه به خواب رفتم و صبح دیرتر از معمول بیدار شدم. بوی نان سنگک تازه 2 آتیشه، قلقل سماور، کره و پنیر، دنگ و دانگ استکان و نلبکی که به اتاق رو به حیاط می‌بردند. صدای پای دده خانم، گفتگوی بیخیال و شاد او با مادرم و صدای نقنق منوچهر از خواب بیدارم کرد. مادرم، دایه جان و دده خانم همه مهربان بودند. همه در تدارک سفر بودند. خواهرم خجسته، شاد و شنگول از 1 هفته ماندن در شمیران که عالمی داشت. مخصوصاً که باغ بزرگ و پردرخت عمو جان باشد.
نه آن تکه زمین قلهک آقاجان که بیشتر به صورت مزرعه گسترده‌ای بود که در آفتاب داغ تا چشم کار می‌کرد، دشت را در دامن سبز خود می‌گرفت و برای ما گوجه فرنگی و خیار و بادمجان به سوغات می‌فرستاد. زمینی که پدرم به تازگی نیمی از آن را درختان میوه کاشته و قصد محصول کردن و ساختمان در آن را داشت. باغ عموجان واقعاً باغ بود، پرپیچ و خم، با جویباری کوچک در مقابل ساختمان که در ته باغ آنجا که وارد میشد نهری خروشان بود. باغ پر از درختان پرمیوه و بسیار باصفا بود. بوی درخت گردو مشام انسان را پر می‌کرد. درختان بادام ردیف به ردیف تا بی نهایت کاشته شده بود و هنگامی که به شکوفه می نشستند، عطر آنها و صدای وزوز بال زنبورهای عسل واقعا خیالانگیز بود. بعد بیرون از باغ، دورتر از باغ، در دامنه‌های البرز شکار. دست و رویم را شستم. از صدقه سر قناتی که از زیر خانه ما عبور می کرد، آب حوض پاک و شفاف بود. حالا که هوا گرم بود، صبحها پنجره ها را باز می کردند. نشستن کنار بساط صبحانه و گوش دادن به قلقل سماور و تماشای حوض و گل و گیاه خود عالمی داشت. بعد از ناشتایی می‌خواستم به بهانه دیدار خالم از خانه بیرون بروم که خاله خود از راه رسید. پس از سلام و احوال پرسی یک راست رفت کنار مادرم نشست و منوچهر را بغل کرد و قربان صدقه اش رفت. وقتی خجسته وارد اتاق شد، نوبت قربان صدقه رفتن به او رسید. آنگاه رو به مادرم کرد و گفت: نازنین جان، بالاخره تکلیف این پسر بیچاره من چی میشه؟ تا کی بلا تکلیف بشینه؟ من امروز اومدم تکلیف رو روشن کنم. مادرم با متانت جواب داد: آبجی، تکلیفی نداره. من که از اول گفتم آقا میگن تا محبوب تو خونه است که نمیشه خجسته رو شوهر داد. خاله گفت: خب من که نمیگم عقدشون کنیم، میگم یک شیرینی خوران کوچیک راه بندازیم که مطمئن بشیم دختر مال ماست. خجسته شرم زده از اتاق خارج شد. مادرم گفت: آخه آبجی، چه عجله‌ای که شما میکنید؟ مگه ما بیوه زن شوهر میدیم که شیرینی خوران کوچیک بگیریم؟ ما که از اول گفتیم دختر مال شما، ولی تازه 11 سالشه، هنوز دهنش بو شیر میده. خاله جانم گفت: این هم از اون حرف هاستا نازنین، من خودم 9 سالم بود که عقد کردم. حالا تو میگی خجسته بچه است؟ نه جانم، شما دارید بهونه میگیرید. مادرم گفت: ای وای، این چه حرفی آبجی؟ چه بهونه‌ای؟ به جون خودتون من هم از خدا میخوام. حمید مثل پسر خودمه. الحمدلله عیب و ایرادی هم که نداره تا بخوایم بهونه بگیریم. حالا که اینطور شد، چشم، من باز هم با پدرش صحبت میکنم و خبرشو به شما میدم. این چندمین باری بود که خاله تقاضای نامزد شدن خجسته را پیش میکشید و پدرم و مادرم تعلل میکردند، چون من هنوز ازدواج نکرده بودم. چون حمید میخواست زنش را به گیلان ببرد و آنجا زندگی کند. چون مادرم طاقت دوری فرزندانش را نداشت. خاله جان که رفت، تصمیم خود را گرفتم. بلند شدم، چادر و چاقچور کردم تا به خانه خواهرم بروم. مادرم گرفتار منوچهر و کارهای روزمره منزل بود. پرسید: تنها میری؟ پس با کی برم؟ دایه جان که گرفتار منوچهره. دده خانم هم پا درد داره. هوا خوبه دیگه، دلم میخواد امروز پیاده برم. شب برمیگردی؟ بله برمیگردم. بالاخره آبجی نصحت منو با کسی میفرسته، تنهام که نمیذاره. مادرم گفت: تو هم که سرتو میزنن منزل نصحت هستی، دومتو میزنن منزل نصحت هستی. به یک چشم برهم زدن سر کوچه 3 رسیده بودم. حالا که تصمیم خود را گرفته بودم، دیگر ترس از آبرو نداشتم. ولی آن روز استادش که پیرمرد زوار در رفته‌ای بود، در دکان بود و داشت با رحیم صحبت میکرد. رحیم از مکسی که من بر در دکان کردم مرا شناخت و حواسش پرت و پریشان شد. آهسته راه افتادم. صدای او را شنیدم که مؤدبانه میخواست استاد نجار را دست به سر کند. چشم، حالا شما تشریف ببرید، من تا فردا پس فردا حاضر میکنم. خودم میبرم دم منزلشون. ظاهرا پیرمرد سمج بود و نمیرفت. صدایش آهسته بود و من نمیشنیدم. دوباره رحیم گفت: بله حاجی، شما فرمودید. چشم، شما تشریف ببرید تا من زودتر به کارم برسم.
فردا عصر قبل از اذان مغرب خودم میبرم دم منزلشون. راه افتادم و بلا تکلیف از کنار سقاخانه گذشتم. خیلی آهسته قدم برمی داشتم. دیگر رویم نمیشد که شمع روشن کنم، که از خدا کمک بخواهم، که دعا کنم پدر و مادرم قبول کنند کار ما زودتر به سرانجام برسد. دل می کردم. پیرمرد مفنگی هنوز در دکان بود. جلوتر رفتم. از دکان عطاری مقداری گلگاف زبان خریدم. آنگاه خود را به تماشای پارچه‌های بزازی که کنار عطاری بود مشغول کردم. عاقبت از زیر چشم دیدم که پیرمرد فسفس کنان از دکان نجاری بیرون آمد. با خیال آسوده چپقش را تکان داد و با طمأنینه آن را بر پر بالش زد. دستی به پاشنه‌های گیوه‌اش کشید و لک لک کنان به راه افتاد. به سوی دکان رفتم. آخر رفت. با همان لبخند شیطنت آمیز در حالی که دستها را به سینه زده و به میز وسط دکان تکیه داده بود گفت: سلام. سلام. بدون کلامی حرف به ته مغازه رفت و در آنجا از روی یک تاقچه کوچک که در دل دیوار کاهگیری کنده شده بود از کنار یک چراغ بادی دود زده چیزی برداشت و به سوی من آمد. این مال شماست. چیه؟ دست دراز کردم. یک دسته موی قیچی شده که با نخ بسته شده بود و در دستهایم قرار گرفت. پیچه را بالا زدم و به رویش خندیدم. او هم خندید و باز آن دندانهای سفید و خوش ترکیب را به نمایش گذاشت. گفت: برگ سبزی است تحفه درویش. به او نگاه کردم. میخواستم حرف بزنم. پا به پا می شدم ولی نمیدانستم چه باید بگویم. انگار فهمید. بی مقدمه گفت: میخوام بیام خواستگاری. دلم فرو ریخت. گفتم: نمیشه. چرا؟ میخوان منو به پسرعموم بدن. لبخند از لبش محو شد. ساکت ماند. سر به زیر انداخته بود. گویی قهر کرده بود. رنجیده بود. موهایش روی پیشانی ولو بود. با تکپا تراشه های چوب را به هم میزد. سر بلند کرد و به دیوار روبرویش خیره شد. من فقط نیمروح او را دیدم که در نظرم بسیار زیبا بود. با آن گردن کشیده. رگ گردنش میزد. با لحنی پرخاشگر پرسید: تو هم میخوای؟ نه. سکوتی برقرار شد. هر دو غرق فکر به زمین نگاه میکردیم. عاقبت گفتم: دارم میرم خونه خواهرم که به اون بگم پسرعمومو نمیخوام. خب حتما میپرسه پس کیو میخوای؟ میگم نجار محلمونو. با صدای بلند خندید و چه خنده شیرینی. به من نگاه کرد. از نگاهش فرار نکردم. گرچه از خجالت صورتم داغ شده بود. پرسید: راست میگی؟ آره. پس بذار بیام خواستگاری. نه، صبر کن، الان وقتش نیست. صبر کن، اول خواهرم باید به پدر مادرم بگه، بعداً خودم خبرت میکنم. با تعجب دوباره پرسید: راستی حاضری زن من بشی؟ زن من یک لاغبا؟ به خودش نگاه کرد و بعد به من. انگار میخواست بر یک لاغبا بودن خود تاکید کند. حرکاتش همه خواستنی بود. دست راستش را به میز تکیه داده بود. نگاهم به ماهیچه‌های کشیده و عضلات سخت آن بود. گفتم: آره. پرسید: حیف از تو نیست؟ پرسیدم: مگه تو چه عیبی داری؟ گفت: عیبم اینه که با دست خالی عاشق شدم. خندیدم و گفتم: لطفش به همینه. و به طرف خانه خواهرم به راه افتادم. در بین راه 10 بار دست مو را نگاه کردم. خوش رنگ، خوش حالت، همانی بود که بر چهرش می‌لغزید. باز عمه جان پاکتی را از صندوقچه چوبی بیرون کشید و به دست سودابه داد. پاکتی محتوای یک دسته مو بود که بر کاغذ سفیدی چسبانده شده بود. در چشم سودابه چیزی غیر معمول و استثنایی نبود. تارهای مو ضخیم و زبر و با پیچ و تاب ملایمی روی کاغذ فشرده شده بود و گذر ایام آنها را فرسوده کرده بود. در بعضی قسمت‌ها مو شکسته و در حال جدا شدن از یکدیگر بود. عمه جان به موها نگاه می‌کرد. انگار به گذشته برگشته بود. انگار همین الان این بسته را گرفته بود. سودابه نیز مانند عمه جان و به خاطر عمه جان
منقلب بود. عمه جان ادامه داد: به خواهرم گفتم آمدم ناهار پیش شما بمانم. خواهرم گرچه کمی از رفتار من متعجب شده بود ولی اظهار خوشحالی کرد. احوال همه را میپرسید و من با پسر او بازی میکردم. ولی حواسم جای دیگر بود. گاه جوابهای بی‌معنی میدادم. مثلا اگر او میپرسید منوچهر چطور است میگفتم پیش دایه جان است. بچه خواهرم در بغلم به گریه افتاد و من بدون آنکه جدا به فکر ساکت کردن او باشم آرام آرام بر پشتش میزدم و به قالی جلوی پایم خیره شده بودم. از آنجا که خواهرم شیر نداشت بنابراین دایه جوانی فرزند او را شیر میداد. پسرش 1.5 سال بود و هنوز شیر میخورد. خواهرم با تعجب کودک را از بغل من گرفت و به دست دایه سپرد تا او را ببرد و شیر بدهد. بعد آمد کنارم نشست و پرسید: خب تازه چه خبر؟ قراره 1 هفته به باغ شمیران عموجان بریم. خواهرم پرسید: باز آقا جان هوس شکار کبک کرده؟ نه، این دفعه میخوان حرف منو منصور رو بزنن. گل از گل خواهرم شکفت. ای ناقلا، دیدم حواست پرته. پس این گیجی و حواس پرتی چندان هم بیمورد نبود. به به، پس مبارکه. نزدیکتر به من نشست و هیجان زده گفت: بگو، تعریف کن. منصور از تو خواستگاری کرده؟ چی گفته؟ منصور جوان نازنینیه. از جا بلند شدم و کنار پنجره رفتم. به آن تکیه دادم. خدا برای مامانش نگهش داره. افتخار ملوک رو ول کن. منصور اصلا مثل اون نیست. هیچ به اون نرفته. انگار که پسر اون مادره. نترس، حاجمو از عهده اون برمیاد. حالا بگو ببینم منصور چی گفته؟ افتخار ملوک زنموی من زنی بددهان بود. حسود و دو به همزن بود. ولی خوشبختانه هیچ یک از فرزندانش این خصوصیات را از او به ارث نبرده بودند. زیرا اخلاق ملایم عموجان و تربیت صحیح و روحیه عارفانه او به علاوه مدیریت و احاطه کاملی که بر تربیت فرزندان خود داشت، تأثیر خود را بر آنها نهاده بود. و از بین فرزندان او منصور از همه ملایم‌تر، سلیم النفس‌تر و در عین حال جدی‌تر بود و در فامیل نزد همه از احترام و محبت بیشتری برخوردار بود. به خصوص پدرم که تا چندی پیش خود فرزند پسری نداشت، او را مثل پسر خود دوست داشت و منصور نیز برای پدرم علاقه و احترامی خاص قائل بود. گفتم: من اونا رو ول کردم. اونا دست از سر من بر نمی دارن. عمو جان گفت منصور میگه من از وقتی 10 ساله بودم، از همون موقع که محبوب شیر میخورد و من با اون بازی میکردم، تو همان عالم بچگی دلم میخواست وقتی بزرگ شد زن من بشه. حالا هم که بزرگ شده. خواهرم به صدای بلند خندید. تو چی محبوبه؟ تو از که چشمت دنبال اون بود؟ با رنجش و دلسردی گفتم: من که کاری نیستم. خودشون برام میبرن. خودشون هم برام میدوزن. اون از پسر عطاالدوله، این هم از آقا منصور. من هیچ وقت چشم دنبال منصور نبود. خواهرم با تعجب و شیطنت 1 ابرویش را بالا برد و لبخند زنان پرسید: پس چشمت دنبال کی بود؟ پس از این شوخی مشغول پک زدن به قلیان شد که کلفتش در آن لحظه برایش آورده بود. به دست چاق گوشتالودش که سرنقره نی قلیان را محکم گرفته بود خیره شدم. چه بیخیال روی مخده نشسته و قلیان می‌کشید. صبر کردم تا کلفت از در خارج شد. از پله‌های حیاط پایین رفت و در مطبخ سمت چپ حیاط اندرونی از نظر ناپدید گردید. آهسته از کنار پنجره آمدم و به در اتاق نگاه کردم. به پرده‌های پولک دوزی شده که در آستانه در ورودی با 2 بند پهن ریشه‌دار به 2 طرف کشیده شده بود. به تاقچه‌های گه‌بری شده و ترمه‌هایی که آنها را زینت می‌داد. لاله‌های رنگین و چراغ‌های گردسوز با حباب‌های سفید یا رنگین که برای روشن شدن انتظار شب را می‌کشیدند. میز گرد کنار اتاق را 4 صندلی چوب گردو در میان گرفته بود. دور تا دور اتاق را مخده‌هایی با پشتی‌های مروارید دوزی شده زینت می‌داد. 2 قالی زمینه لاکی بزرگ سرتاسر اتاق را فرش کرده بود. اینها همه جزء جهاز خواهرم بودند. بدون شک
نزهت زن خوشبختی بود، مثل مادرم. میدانستم که شوهرش عاشق اوست. عاشق این زن بچه سال توپل مپل دردودی سیت و سماقی. میدانستم که نزهت را لوس می کند. هرچه نزهت بخواهد همان است. بگوید بمیر، نصیرخان می میرد. ولی نزهت هم زرنگ بود. این زن زرنگ و مدیر و شوخ طبع. عاقل بود. او هم به نوبه خود شوهرش را دوست داشت. میدانست چه موقع ناز کند تا چه حد خودش را لوس کند. میدانست هر چیزی اندازه‌ای دارد. از خودم میپرسیدم این چه جور عشقی است؟ مثل عاشق شدن من است؟ اگر اینطور است خوشا به سعادت نزهت. عاشق خوب کسی شده. آدم مناسبی به تورش خورده. آهسته آهسته جلو رفتم. یکی از لباسهایی را که خیاط عمم دوخته بود به تن داشتم. یادم می آمد که تافته‌ای صورتی بود. جوراب سفید به پا کرده بودم. از همانها که از روسیه می آمد و خانم جانم برای من و خجسته می خرید. حلقه‌ای از زلفم را به زور کتیرا روی پیشانی چسبانده بودم. عین دم کژدم. خواهرم به من نگاه می کرد و از نگاهش تحسین می بارید. ولی من اندوهگین‌تر از آن بودم که لبخند بزنم. می رفتم تا نیش بزنم. مثل کژدم. کنار خواهرم 4 زانو نشستم. با گوشه کمربند لباسم بازی می کردم. یک کمربند پهن از همان پارچه تافته ولی به رنگ سفید. خواهرم با لبخندی مهربان پرسید: محبوب جان، چرا شربتتو نخوردی؟ نمیخوام آبجی. چرا؟ چه عروس کم خرجی؟ تو رو به خدا نگو آبجی، من خوشم نمیاد. خواهرم خنده کنان پرسید: چرا نگم؟ خجالت میکشی؟ گفتم بی خود پسر عطادوله رو رد نمی کنی. ها، نگو زیر سرت بلند بوده. حواست جای دیگه بود. سکوت کرده بودم. زیر سرم بلند بود. تنم می لرزید. یخ کرده بودم. خوشحال بودم که شوهر خواهرم در بیرونی مشغول سر و کله زدن با ارباب رجوع و رعایای خودش است. به چپ و راست نگاه می کردم مبادا خدمتکاران وارد شود. دست بردم و لیوان شربت را از کنار دست خواهرم که به مخده تکیه داده بود برداشتم. دهانم خشک شده بود. کمی از شربت مزه کردم. فایده نداشت. آمدم لیوان را زمین بگذارم. افتاد و شربت ها ریخت. خواهرم گفت: وای وای وای، همه زندگیم نوچ شد. زینت، زینت. کلفتش را صدا می کرد تا شربت ها را از روی زمین پاک کند. با عجله دست روی زانویش گذاشتم. تو رو به ابوالفضل، کسی رو صدا نکن آبجی، خودم تمیزش میکنم. دور و برم به دنبال کهنه پارچه‌ای میگشتم. عاقبت خواهرم که با دهان باز مرا نگاه میکرد و شربت ریخته بر قالی رو از یاد برده بود گفت: چرا اینجوری شدی محبوبه؟ انگار راه به حال خودت نمیبری. حواست پرت شده. از چیزی میترسی؟ نفسم بند آمده بود. حرف توی گلویم گیر کرده بود و خفم می کرد. دست خود را که مثل یک تکه یخ بود روی دست گرم او گذاشتم. گفتم: آبجی، اگه چیزی بگم داد و قال نمی کنی؟ شما رو به سر آقا جان داد و بیدار راه نندازی ها. خواهرم دست یخ کرده ای مرا گرفت و گفت: چرا اینقدر یخ کردی محبوبه؟ چی شده؟ کم کم نگران می شد. وحشت زده ادامه داد: بگو ببینم چی شده. نه ترس، حرفتو بزن. نکنه خاطرخواه شدی؟ از هوش و ذکاوت او تعجب کردم. ولی مثل اینکه خودش هم حرفی را که زده بود باور نداشت. این جمله را فقط به عنوان تأکیدی بر گیجی و حواس پرتی من به کار برده بود. سرم را زیر انداختم و گفتم: آره آبجی، خاطرخواه شدم. و ناگهان بدون آنکه بخواهم چانم لرزید و اشک در چشمانم حلقه زد. خواهرم مبهوت با دهان باز به من نگاه می‌کرد. 2-3 بار پلک زد. شاید می‌کوشید از خواب بیدار شود. بعد آهسته مثل کسی که در خواب و بیداری حرف می‌زند پرسید: عاشق منصور؟ نه. یک لحظه طول کشید تا متوجه معنای کلامم شد. و این بار او بود که با وحشت نظری به سوی در اتاق افکند. صدایش را باز پایین تر آورد. دست راستش همچنان نی قلیان می فشرد.
با دست چپ به سرش زد. به سوی من خم شد و گفت خدا مرگم بده محبوبه، راست میگی؟ همچنان ساکت بودم. قطره اشک از چشمم چکید. بگو ببینم چه خاکی بر سرم شده؟ عاشق کی شدی؟ و همچنان که در ذهن خود دنبال جوانی میگشت که احتمال داشت من آنها را در زندگانی محدود خود دیده باشم، یکی یکی آنها را نام میبرد. نکنه خاطرخواه پسر شاهزاده خانم شدی؟ همون پسر عطاالدوله که خودت جوابش کردی؟ همون که گفتی خالش طاهر خانم؟ نه آبجی. پس کی؟ غرق در فکر نگاهش بر زمین بود و سرش را آهسته از راست به چپ و از چپ به راست می برد. آتش قلیان سر شده بود و او همچنان سر نی را در مشت می فشرد. پسر عمه جان، آهان، نکنه خاطر پسر خاله رو می خوای؟ همون که خواستگار خجسته است؟ با بی‌حوصلگی گفتم نه آبجی، اینا نیستن. پس کیه؟ خدا مرگم بده محبوب، پس کیه؟ نکنه یک مرد زن و بچه داره؟ توی اندرون راه داره؟ فامیله؟ اونو کجا دیدی؟ نه فامیل نیست آبجی. به گریه افتادم. خواهرم گفت نیست؟ پس کیه؟ اونم تو رو میخواد؟ با هم قرار و مدار گذاشتین؟ اشک امانم را نمیداد. آره نصحت جون، اونم منو میخواد. دوباره با دست به سرش کوبید و خیره به من نگاه کرد. گفتم ناراحت نشی یا نصحت. آخه خیلی اصل و نسبدار نیست. نیست؟ پس کیه؟ حالا دست او بود که میلرزید. قلیان را رها کرد و با دو دست سر خود را چسبید. نکنه کاظم خانه، پسر حاج نصرالله، همون توپل با نمکه؟ کاظم پسر 17-18 ساله حاج نصرالله، دوست دوران کودکی پدرم بود. گاه با پدرش به بیرونی نزد پدرم می آمدند. قیافه جذاب و تو دلبرویی داشت و پدرش به پدرم گفته بود با وجود چاقی بیش از حد زنها برایش قش و زف می کنند. می گویند با نمک است. گفته بود نمیدانم، شاید این پدر سوخته مهره مار دارد. ما اغلب به این تعریف پدر از پسر می خندیدیم. حاج نصرالله چندان مال و منالی نداشت، ولی مرد زحمتکش و شریفی بود که در بازار حجره‌ای داشت و به کار و کسب مشغول بود. به قول قدیمی ها گنجشک روزی بود. لبخند رنگ پریده درد آلودی بر لب خواهرم ظاهر شد. ناله کنان گفتم نه آبجی، کاش اون بود. حاج نصرالله که آدم محترمیه. این حرف بی اراده از دهانم خارج شد. خواهرم روی دو زانو نیمخیز شد. پس میخوای بگی پدر اون محترم نیست؟ وای خدا مرگم بده. تو که منو کشتی دختر، ده زودتر بگو کیه و خلاصم کن. دیگر کار از کار گذشته بود. راه بازگشتی وجود نداشت. حرف از دهانم در آمده بود. تیر از چله کمان رها شده بود و دیگر باز نمیگشت. کاش لال شده بودم. کاش نمیگفتم. این زن الان پس میافتد. هیچی آبجی، هیچی، اصلا ولش کن. تا آمدم از جایم بلند شوم، محکم مچ دستم را گرفت. نصحت گفت چی رو ولش کن؟ کجا میری؟ بشین ببینم. بگو چه دسته گلی به آب دادی؟ بگو این آدم کیه؟ نشستم. اشکم بی صدا فرو ریخت. نمیتونم بگم. محبوبه، داری منو میکشی. الان قلبم میسته. اونقدر آبغوره نگیر. بگو ببینم کیه؟ خودش بهت گفته که تو رو میخواد؟ آره آبجی. خواهرم چنگ به صورتش کشید. خاک بر سرم. پس حرفاتون هم زدین؟ قرار مدارتون رو گذاشتین؟ سکوت کردم و خیره به او نگاه کردم. ده بگو دختر، زودتر بگو ببینم کجا پیداش کردی. بگو ببینم چه خاکی باید تو سرم بریزم. میگی یا نه؟ میگویم. مرگ یک بار، شیون یک بار. گفتم اون دکان نجاری سرگذر ما رو که دیدی؟ خواهرم مچ مرا گرفته بود و فشار میداد. 4 زانو
نیمخیز نشسته بود و به من نگاه میکرد. تمام وجودش چشم بود و گوش. تنها حرکتی که در سراپایش دیدم گشاد شدن چشمهایش بود. از وحشت و پر از سؤال. صدا به زحمت از گلویش خارج میشد. نصحت گفت: خب همون شاگرد نجاری که اونجا کار میکنه، اسمش رحیمه. با بردن نام او دلم آرام گرفت. عاقبت این راز گرانبار را به یک نفر دیگر هم گفته بودم. سنگینی را به دوش دیگری افکنده بودم. انگار که رها شده بودم و چقدر رحیم را میخواستم. خواهرم مثل آدمهای خواب زده گفت: دوستان نازنینم، مرسی که تا انتهای این داستان هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از این که برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.